سلام بینندگان عزیز، با ویدئوی دیگر در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. امیدواریم از تماشای آن لذت ببرید. سلام. خوبی کورا؟ سلامتی؟ از اول های چی کنی؟ زرچیده شدی؟ یه دوشیگی بی قنده اینی بیاده اردم دست در نکنم. عایشون آمده بخشی.
جاش خراب بود بیاد. جای همون دوربین ها. Ya koran ağır oradan دست جواب درنک آوردم ها. ممنونی خواستم چش دست درنک باش. ممنون بخش و یه موضوع ده احتمال داره فیلمی رو آپلود میگو اینترنت خیلی ضعیفه خب احتمال داره ما برم اما یک نگاه یا فیلم ویدیو رو ده باش دست درنک ولی این باید برم فیلم آپلود دیگه ها نه باش دست درنک ممنون بفرم بفرم بشید نواتم بفرم باشه چشم کلاتر
یخ زینه بازم اون بالا اکنم یه طرف دنیر چند سنه نو زیاد او نرزمه شنگل کم نرمن چه؟ بارونزی؟ تره تره اصلا من بینید ستاکشون زنی یخ بسنه نظرم کن زیاد زیاد شد کشکو تانیس داره؟ زیاد بالا تراز نمیانه رج آخرینه انده نه این همون راج آخرش بومه یعنی یه رشه باید برداری ها؟ برداشتیم باید الان سرگی خیلی تا خطا از خیلی زنی باید سرگی بچینی با از خطا از زنی نه کلانی گو ها گو با تراز زنی ها چه من ده هم اولش تراز نمی تراز بی خب بالاخره ملات کم زیادی بود بلوجل کم زیادی بود خط تراز سر تراز نمود چی بود؟ هیچ باستیمان تراز کرد بستگی داره چه قدیم بس خوب زیامه برش بالا صبرش میشه شد کم بریزیم بیلت من استان بگیم نه ایتایی کمی کمی بریزش اگه کم بریزیم بیلت نه سیمان ریزه نه
میگی دوژه چی نامیده هست دست باز دوژه من دست با از سخته استنبیلی برس استنبیلی نام سعی خطکش کردیست ما ایتونی یه بری چه از نما
زحمت بلوش نه دست قالب شو قشنگ نی بلوگر نه سیکا کم زیاده واقعا همین نوچشون هم خراب شده کاره مثلا جفتی های قرار نیه قشنگ این باسی بود وقتی قالبشو میزونی نه اون چند تا نیستش این یاش منو فرقونه گوری وقتی قالبشو میزونی آه سره ده همون رو نگاه همون چی نگاه شما نصف میده سنه خیلی تیشه نه؟ اصلا شه خالی خوب نیست سیمان کم دیرمش شه خالی غیر از این داره رسمون خیلی فاصله داری آه بتام برم اون طرف شاید نه خب مالی چه رسمون رد او ارسه که خیلی فاصله داری رسمون باید برای ایش نمیشه ای بر با نه باید او بر هدفه؟ حالا با همچینه بوده حالا هرچیه باید همچینه فقط باید بریمش بیاوه رو بریشه یه بلوک سر تاسید بگم یه لحظه گیری و سر کن خب برم الان بهتره الان خوب الان خوب برم؟ آه قالبشون ده هم متفاوت شدن اصلا کار درست انجام نه
اصلا طوری نیم سیمانی یه رشولش بس اگه چقدر تفاوت آفت دارم مشخص
Sürüyor yani ta neşe. Neşe. Neşe ben.
خیلی بلنده، خیلی عمق داره. ها؟ خیلی عمق داره. بپا. ای وای پشت. به نظرم یک 70 تا 80 تا 2 متری. بنشیدم. نه نه زارتی سیکو. نه نی. یه متر نیمی. یه نیم بیشتر. یک 60 تا. بی زحمتی تاش تکونه با هیدی. باش دارم. باش. بذار میره برشم. نه اجای تری باش. آه. نه سب. ساورش. بیا. نه تینم بی. آه. نه آقا شو اینو بود. درست. چه می سفته. چند بریز منش از یاد نو بود. ها؟ چند بریز منش از یاد نو بود. این دوش قشنگ این که ها از که همون دوشه خاصه و دیوار کار کردی درویدن دیواری خوا تو درویدن ایده باشه باش ده خود نشدی خواهی چی نمیاری قرار پیله بیش آره ها سفت و نه احسن رسیب سیفتی برشت چنه سیدیو چنه نه زنجیری زنجیر ایرو میشه؟ وای همون ای اونگا چه؟ یا نه؟ با بذار بیشتر بذار منو چیده باش نی؟ سیلکو؟ چی؟ نه بذار من چی؟ و خیلی سنگینه؟ نه خیلی هم زنجیر یا نیست تلاگو یا نه؟ یکی تلای؟ باید نشون چی بهمش تلایی گویم خشته نای؟ نه شاید جنج پا یعنی نبارسه هیچی اینش؟ نه تا برای بشوری ایرو برو بشوش بیارو بشوش بیا بالا خنده خده وزد تو پیو همه بسته چندی هنه؟ تا خیلی خیلی؟ هنانی و نوی تلاران گیرم چنده تو منو دنی تو دو بجه بزن ایچه نه تشنیه بجه بزن ایوه اوار قشنگ کن نه کورو بجور ریز بجور یا ممکنه مثلا انگشتری چیز دهم بود بجور ریز سنیو بوی جت جت منی عمق چنیو جت یعنی ها بوی یا یتسنی واقعا یه کارمون اجازه نمون ها؟ نه ایره
هیده بانسته یه همین جتسی یه عجیبه یه اوربو همین هرچی همینه یه خیلی یه چیز خاصی باش نه مرده مثل جتی سنج جتی سنگ غیر ممکنه که ایره مثلا این سنگ جتی ایره بود بگوی تونه جنزه نه نه ها وای ولی زنج نزدی سکو هم طلا زنگ نیزنه مثلا خیگم یه زنج نزدی طلا زنگ نیزنه ما یه تعجبم ما یه عجیب هستیم فقط جتی میزنی نه ایچنا مثلا پا یه تیکت تو ایری پیدا بی خرابش من که دید تلاوی شاید چی خاصی بود بیا تصمیم چی داشتی؟ ها؟ بشه بزنی؟ دام بیشتر من چی نه اصلا سنج اونی؟ بیا تانزوری بیا سنج مثل چشن بیا سنجه یه طبیعیه سنگی این شکلی کتاب بود اینه ما بشون اصلا آمد بیا تو بیا بالا بیا بالا بشوش حتیش کو بیا کاورا بگیر بیا بشوش بیا این جنس همین پیدا بابی من همه فیلار چند دادم شاید هم چینو باز کنی من دست با بابا بچری ما دستم میتونم بیا بیا علی علی دی یه تلابی بیا همین جنس پیدا بابی من وی ولی طلا باز زرد بود یه زرده نه باز زرد بود طلا باز زرد بود سفید ها زرد سفیده من کتاب شروع نه معلومه ساکی کنه هم نه ها صدایی چیده هم نه طلاه دیشم کلمه او اینی نبی زنیزه نه هله بیبی شولاش سکه همونی خیلیه یا نشون میده که ایره قبلا هم مثلا افرادی زندگی کردن شاید سکه نزرد نزرده ولی زنج هم نزید طلای سفید هم نیست ها؟ طلای سفیده بگوید سنه نه طلای خیلی سفید هم بالا هی پیش بمرد. طلای سفید هم هی حالا تا خیلی کلانه نیستا دست نه نه هگاه سنه گویی که نه نه با قیمتش چند بیا نه نه مطمئن بود اعتماد اعتماد شاید هم جنس شاید هم گند حالا برمش کاشی جنزو بالاخره یا میگم با جریان چین گم بیشتر بچی نه ایتی نیستی حالا تا نیست ولی اگر یه هیز نبود نشون میده که مثلا مردم میره زندگی چین یه مدت پیش مثلا حالا خاک اوبری برم خب کورا کارناری میخوام برن خیلی تلانه نه خواهم آقا نمونم ستوری جریانش حالا برای اولی پرسن که بگو مثلا چه جایی میشه باشه شما مثلا چی باشه نه خیال راحت باشه کارناری دست در خداحافظ